آیا واقعا رژیم‌های لاغری جواب میدن؟ چطوری باید وزن کم کنیم؟ اگه موفق شدیم و رژیم گرفتیم، چه کاری باید بکنیم تا بعدش روی همون وزنی که رسیدیم ثابت بمونیم؟ و من میخوام همه این سوالها رو اینجا بر اساس تجربیات واقعی زندگی خودم براتون جواب بدم. رژیمی که در 20 سال پیش گرفتم و الان 20 ساله که تونستم روی همون وزنی که خواستم ثابت بمونم. دوستان خوبم سلام، من دکتر فرزانه بخشیان هستم و اینجا کانال موفقیتی به نام زندگیه. اینجا قراره کنار هم تلاش کنیم تا داستان زندگیمون رو تغییر بدیم. اگر فکر میکنی زمانش رسیده که شما هم یه خونه تکونی اساسی در زندگی خودتون انجام بدین، ازتون دعوت میکنم کانال رو سابسکرایب کنید و از همراهای همیشگی ما باشید. خب قضیه رو اینجوری شروع میکنم که من زمانی که 18 سالم شد، یعنی تقریبا 20 سال پیش، تصمیم گرفتم که رژیم بگیرم. یعنی زمانی که سال اول مقطع کارشناسیم تموم شد، تصمیم گرفتم که وقتی برمیگردم خونه توی 3 ماه رژیم بگیرم و موفق شدم که توی اون 3 ماه تابستون 25 کیلو وزن کم کنم. و خب الانم میبینید که بعد از 20 سال تقریبا توی همون ورژن ایدئال خودم قرار دارم. یعنی من 20 ساله که اضافه وزنی نداشتم. و اینو خواستم همون اول در جواب کسانی بدم که فکر میکنن که اگر در زمان کوتاهی رژیم بگیرن، یعنی رژیمشون کوتاه مدت باشه، حتما برگشت وزن خواهند داشت. و من خواستم عملا خودم این رو به شما بگم که همچین چیزی نیست. یعنی اگر شما به یک سری چیزهایی که در ادامه ویدیو راجبش صحبت میکنم پایبند باشید، هرگز ربطی به این قضیه نداره که شما چون در کوتاه مدت وزن کم میکنید پس سریع هم در کوتاه مدت برگشت وزن خواهید داشت. این نکته اول. حالا قبل از اینکه بخوام برم سراغ ادامه ماجرا، 2 نکته رو همین اول براتون شفاف سازی کنم. اول اینکه رژیمی که من گرفتم حاصل تجربه شخصی منه و بر اساس خواست و نظر خودم و مهمتر از اون آستانه تحمل من برای سختی کشیدنه. یعنی که در آدم‌های مختلف آستانه تحمل کردن سختی قطعاً میتونه متفاوت باشه. و منظور من از سختی کشیدن یعنی تحمل کردن گرسنگی، یعنی انجام ورزش‌های سخت یا حتی آسون، و در کل تحمل من برای اون رنجی بود که قرار بود بکشم تا برسم به اون چیزی که دلخواه من بود. و چون که من و شما با هم آدم‌های متفاوتی هستیم، پس قطعاً همچین توقعی نیستش که اون چیزی رو که تونستم من تحمل کنم شما حتماً بتونید تحمل کنید. چه بسا آستانه تحمل کردن شما بیشتر از من باشه یا کمتر از من باشه. پس شما فقط تجربیات من رو بشنوید و بعد بر اساس آستانه تحمل خودتون در سختی کشیدن تا هر جایی که میتونید اون رو اجرا کنید. نکته دومی که باید راجبش صحبت کنم یا میخوام که راجبش صحبت کنم اینه که ما آدم‌ها بر اساس 2 دلیل کلی تصمیم میگیریم که رژیم بگیریم. یعنی 2 دلیل کلی وجود داره که ما به خاطر اون 2 دلیل تصمیم میگیریم که وزن کم کنیم. اولین دلیلش اینه که با بدن خودمون و با ظاهر خودمون در صلح نیستیم. یعنی از اون چیزی که در آینه میبینیم رضایت نداریم. خودمون پیش خودمون فکر میکنیم که اضافه وزن داریم و خب اگر که لاغرتر باشیم خیلی شرایط بهتری داریم، راحت تریم، خوشحال تریم. پس دلیل اولی که آدم ها رژیم میگیرن اینه که خودشون با خودشون در صلح نیستن. یه دلیل دوم جانبی هم داره، اینه که متوجه میشن به یه مرزی رسیدن که سلامتیشون دیگه در خطره. یعنی مثلا میرن دکتر، مشکل قلبی دارن، مشکل تنفسی دارن،
و احساس میکنن که آره شاید اضافه وزنم دخیل باشه و دکترم اتفاقا بهشون میگه که بله مثلا شما برای رفع این مشکلت باید تا جایی که میتونی وزنت رو کم کنی. چون که اگر در غیر از این دوتا حالت باشه هیچ وقت آدما تصمیم نمیگیرن که وزن کم کنن. حالا شاید با خودتون بگید که نه حتما همه کسانی که چاقن مشکل بیماری های زمینه‌ای هم دارن، چون چاقی مادر همه بیماری هاست. بله من این رو قبول دارم. قطعا افرادی که چاقن در معرض بیماری های بیشتری قرار دارن، ولی این به این معنی نیستش که اگر کسی چاقه حتما مریضه. ما اتفاقا در فامیل های دور خانواده خودمون یک آقایی رو داریم که آقای بسیار چاقی هستن، ولی در عین اینکه چاقن این دوتا مشکل اصلی یا این دوتا دلیل برای گرفتن رژیم در ایشون وجود نداره. یعنی نه با خودش مشکل داره و در سوال نیست و برعکس خیلی هم آدم خوشحالیه و چیزی که از رضایت داره و بسیار آدم خنده‌رو و خوش اخلاقی هم هست و میگه که اتفاقا همین که چاقم خیلی بهم خوش میگذره، خیلی هم زیبا هستم. و دوم هم این که خدا رو شکر هیچ مشکل بیماری خاصی هم نداره. و حالا شاید لازم باشه که من اینجا توی پرانتز بگم که چجوری ممکنه یه آدمی خیلی چاق باشه ولی مشکل نداشته باشه. چیزی هستش که خود ایشون برای ما تعریف میکنه. میگه من در زندگیم همواره 2 کار رو کردم، یعنی شده جزء برنامه زندگی من، مثل نفس کشیدن، مثل آب خوردن. و اونم اینه که میگه که من در زندگیم امکان نداره روزی رسیده باشه که در اون روز همراه غذام یه دونه سیر خام و بعد یک استکان کوچیک آبگوره نخورده باشم و هرچی هم دلم میخواد میخورم. و خب خدا رو شکر اونجوری که ما میدونیم تا الان هم نه مشکل دیابت داره نه فشار خون داره. پس آدم ها به 2 دلیله که رژیم میگیرن، یا با خودشون در صلح نیستن، ناراضیان از دیدن خودشون تو آینه، یا دیگه در معرض خطر مبتلا شدن به خیلی از بیماری ها قرار دارن. و این به نظرم 2 نکته بود که باید در اول ویدیو براتون میگفتم. حالا چی شد که من رژیم گرفتم؟ من جزو دسته آدم هایی بودم که دلیل اول رو داشتم. یعنی من با ظاهر خودم اصلا در صلح نبودم. از بچگی کلا میدونستم که من چاقم و اینو دوست نداشتم. و شاید اطرافیانم خیلی تاثیرگذار بودن. تو اون جمعایی که من همیشه حضور داشتم، تو جمعای دوستانه یا فامیلی، خیلی ها از روی عمد، خیلی ها هم بدون قصد و غرض همیشه راجع به اضافه وزن من صحبت میکردن. حتی یادمه در دوران ابتداییم دوستای مدرسم هم واقعا منو مسخره میکردن و میگفتن که چقدر چاقی و من خیلی رنج میکشیدم. تا اینکه رسیدم به سال اول دانشگاه و وقتی که وارد مقطع کارشناسی شدم و کلی از خانم‌ها یا دختر خانم‌های جوانی رو دیدم که چقدر همه خوش استایل و چقدر لاغر بودن، دیگه عزمم رو جزم کردم که باید این کار رو بکنم و کردم. من رژیم گرفتم و بر اساس 2 اصل اساسی که برای خودم تعیین کرده بودم این کار رو انجام دادم. اصل اول از نظر من داشتن اراده بود. اراده که به آدم‌ها کمک میکنه برای انجام یک کار. و منظور من از انجام یک کار فقط شروع کردن نیست. آخه ما آدم‌ها خیلی وقتا فکر میکنیم که وقتی قصد داریم یک کاری رو انجام بدیم اینطوری که فقط اون کار رو شروع بکنیم. اما به نظر من انجام دادن یک کار 3 قسمت داره: شروع کردن، ادامه دادن و پایبند بودن. و این فقط اراده است که به شما برای انجام این کار و اجرای این 3 مرحله کمک میکنه. یعنی اراده است که به شما توان تحمل کردن لاغری رو میده. اراده است که به شما توان تحمل کردن سختی کشیدن ورزش رو میده. و اراده است که باز بهتون کمک میکنه اگر زمانی به وزن ایدئالتون رسیدید خودتون رو حفظ کنید.
و دیگه برگشت وزن نداشته باشین. و اگر اراده رو ندارید خیلی مشکل دارین. و شاید یکی از بزرگترین دلایلی که هیچ وقت موفق نشدید که رژیمی رو که گرفتید رو به انتها برسونید، به اون وزنه برسید یا حتی برگشت وزن داشتین، همین کافی نبودن ارادتون بوده. پس اراده اولین اصل برای انجام یک رژیم اصولیه. اصل دوم بهانه نتراشیدنه. هم برای شروع کردن و هم برای ادامه دادن. یعنی امروز قرار بود برم باشگاه اما وقت نشد. قرار بود شام نخورم ولی دیگه یه مهمونی دعوت شدیم مجبور شدم. یا خونمون مهمون اومد. یا کفش مناسب ورزشی نداشتم. اون باشگاهی که دوست داشتم برم چند وقت تعطیل شده. اصلا اینترنت قطع بود نتونستم با اون کانالی که مورد علاقمه ورزش کنم. و همه اینها میشه بهانه تراشی، چون واقعیت ما آدم ها این طوریه که اگر ما بخوایم کاری رو انجام بدیم از زیر زمین هم که شده مقدماتش رو فراهم میکنیم، جفت و جورش میکنیم، خودمون رو به اون کاره، به اون موقعیت میرسونیم. واقعا اینو قبول ندارین؟ به قول معروف خودمون رو به آب و آتیش میزنیم تا به اون کاری که باید انجام بدیم و به اون هدفمون برسیم. پس برای رژیم گرفتن هم همینه. بهانه نتراشید برای خودتون. امروز و فردا نکنید. دلیل نیارید که چرا یک کاری رو انجام ندادید یا پایبند بهش نبودین. کاهش وزن خود من نه با رفتن به یه باشگاه خاص بود، نه با پوشیدن یک کفش برند خاص، نه تحت نظر یک استاد یا دکتر خاص رژیم. هیچ کدوم از این چیزها رو نداشتم. من فقط در سن 18 سالگی فهمیدم که با بدن خودم راحت نیستم و دیگه تا الان، یعنی تا اون موقع خیلی عذاب کشیده بودم، در صلح نبودم. بعد یه روز نشستم و با خودم فکر کردم. گفتم خب من 18 سالم شده و خواسته های من از زندگی چیه؟ برای خودم نشستم نوشتم، دیدم من خیلی آرزوها دارم. دلم میخواست که در 18 سالگی خیلی چیزهایی رو داشتم که اون موقع نداشتم. مثلا من دلم میخواست اون موقع که گواهینامه گرفته بودم یک ماشین شخصی از خودم داشتم. این یک نمونهشه، یا خیلی چیزهای دیگه. بعد با خودم فکر کردم، گفتم خب حالا من 18 سالمه، پول خریدن یه ماشین شخصی رو که ندارم. پدرم هم که الان لازم نمیدونه که برای من اون رو بخره. دلم میخواست فلان کار رو هم بکنم که نمیتونم چون در توان من نیست. خیلی چیزها میخواستم اون موقع، در سن اون موقع خودم، که همه ما در سن نوجوانی یا جوانی آرزوهایی داریم و همش میبینیم که امکان پذیر نیست. توی لیستی که نوشته بودم لاغر شدنم نوشته بودم، یعنی جزو برنامه‌ها یا شاید آرزوهای من بود که من یه وزن ایدئالی داشته باشم، از شر اون چاقیه اضافه وزنه خلاص بشم. بعد به خودم گفتم خب من ماشین رو که نمیتونم بخرم، خیلی کارهای دیگرم که نمیتونم بکنم، بهانه‌م هم این استش که من شخصا پول ندارم یا در توان من نیست که این کار رو انجام بدم، یا نمیتونم خانواده‌مو مجبور کنم که برای من فلان کار رو بکنن. اما این که دیگه در توان من هست. مگه اینم مثل اونای دیگه تو لیست آرزوهای من نیست؟ مگه جز خواسته های من نیست؟ چطور برای نرسیدن به اونها دارم بهانه میارم که در توان من نیستن؟ اما این که دیگه در توان من هست. پس حداقل به این آرزوم تو زندگی قراره برسم و رسیدم. من برای 3 ماه در زندگیم برنامه‌م اینجوری شروع می شد از صبح تا شب. صبح هر ساعتی که بلند می شدم و قرار بود که برم بیرون، با توجه به اون تنظیم می کردم که چقدر زودتر بیدار شم تا بتونم اون برنامه ورزشم رو انجام بدم. هیچ لباس مارک برند خاصی هم نداشتم، کفش خیلی خاص آنچنانی هم نداشتم اون موقع. فقط رفتم و برای خودم چند تا کاور لباس خریدم. چون میدونستم خیلی اثرگذاره. بعد قسمت یقه و آستین‌هاشو بریدم،
میپوشیدمش، روی اونم لباس گرمتری مثلا میپوشیدم و برای 1 ساعت کامل هر روز توی اتاق خواب خودم میدویدم. تردمیلم نداشتم، اینم بگم. ولی در جا یا دور اتاق خودم میدویدم. حالا یه زمانی موزیک گوش میکردم، یه زمانی گوش نمیکردم. ولی یه چیز مهم توی اتاقم داشتم و اون آینه بود. یعنی خیلی وقتا من جلو آینه ورزش میکردم، جلو آینه میدویدم. اون زمانایی که دیگه نفس گیر میشد، طاقتم طاق میشد، خسته میشدم واقعا، هر لحظه امکان داشت که بایستم و بگم دیگه اصلا نمیخوام ادامه بدم، تو آینه نگاه میکردم و میگفتم که نه، من باید به اون چیزی که دوست دارم برسم. ورزش میکردم و بعد میرفتم دوش میگرفتم. یه چیزی دیگه هم اون موقع طبق تحقیقاتم فهمیده بودم که آب گرم و چند قطره خیلی کم آب لیمو اگر به صورت ناشتا مصرف بشه یا ترکیب سرکه سیب و عسل با نسبت مثلا یه قاشق مرباخوری سرکه سیب یا قاشق چایخوری هم عسل با آب گرم اگر به صورت ناشتا مصرف بشه خیلی روی لاغری تاثیر داره و من این کارو میکردم. یعنی ورزش، دوش و بعد خوردن معجون لاغری که خودم درستش میکردم. و اینم بگم تاکید میکنم که مقدار اون قطره آب لیمو یا اون سرکه سیبه با خیلی کم باشه، چون هیچ چیزی دیگه قبلش داخل معده نیست و قرار نیستش که ما لاغر شدنمون به قیمت از بین رفتن سلامتیمون باشه، پس فردا دچار معده درد و 1000 تا مشکل گوارشی بشیم. آهسته و پیوسته، یعنی هر روز به صورت مداوم همون مقدار خیلی کم مصرف میکردم، تو مثلا یه لیوان بزرگ آب گرم. بعد شروع میشد بقیه روزم میرفتم دنبال کلی فعالیت های دیگه هم. حالا اگر گرسنه بودم حالا مثلا 1-2 تا بیسکویت میخوردم، بیسکویت های کم کالری مثل بیسکویت ساق طلایی. برنج، سیب زمینی و ماکارونی کلا در اون 3 ماه از برنامه من حذف شد. یعنی من کلا کربوهیدرات رو حذف کردم. اگه غذا برنج با خورش بود فقط خورشتشو میخوردم، اگه غذا نونی بود بازم نونو نمیخوردم، اون غذا اصلیه رو میخوردم. همونم مقدار غذایی که میخوردم رو نصف کرده بودم. مثلا اگر همیشه 2 برابرش میخوردم نصفش کردم. یعنی همه چیز میخوردم فقط به مقدار کم. اینم برای اونایی میگم که فکر میکنن تصورشون از رژیم اینه که حتما باید یه چیزای خاصی بخورن، انقدر نون باگت، انقدر یه تیکه مرغ آبپز، انقدر نمیدونم ذرت پخته. اصلا این چیزا نیست. هر چیزی که میخورید رو باید در حجم کم بخورید، حتی سرخ کردنی. و بقیه روزم رو واقعا با میوه و سبزیجات میگذروندم و اصلا اینو قبول ندارم، برخلاف تصور خیلی ها که میگن میوه‌ام چاق کننده است. من امتحان کردم و نبود. یعنی من تمام گرسنگی‌های روزم رو اوایلی که شروع کرده بودم که خب خیلی حجم معدم بیشتر بود با میوه سپری میکردم. اصلا خودتون رو درگیر این نکنید که حالا وزن کنید، چقدر یه تیکه موز خوردین، 2 تا قاش سیب خوردین، کالریاشو بشینین روی با ماشین حساب کنید. اصلا این چیزها نیست، واقعا نیست. اینجور حساب کتاب ها فقط ذهنتون رو به هم میریزه، شما رو از نظر روحی خیلی درگیر میکنه، اوضاع رو براتون سخت‌تر میکنه. پس انقدر حساب کتاب نکنید. حجم کلی رو بیارید پایین تو خوردن و به میوه و سبزی پناه ببرید و آب زیاد تا صورتتون در انتهای رژیم خراب نشه. و من این کار رو برای 3 ماه مداوم کردم و حالا همونجوری که اولشم بهتون گفتم آستانه تحمل ما آدم ها برای سختی کشیدن فرق داره. مثلا شما قرار نیستش که همون روزی 1 ساعتی رو که من دویدم بدوید، شاید شما بتونید 45 دقیقه بدوید، شاید شما بتونید نیم ساعت این کار رو انجام بدید، شاید مجبور بشید در طول روز تیکه کوچیک سیب زمینی بخورید تا سیرتون کنه. پس خیلی درگیر حساب کتاب نباشید. اصل اون اراده هست و اینکه آغاز کنید و انجامش بدید و پایبند باشید. و قضیه اینجوری پیش رفت که من بعد از 3 ماه تونستم توی همون مدت کم 25 کیلو کم کنم. یعنی از چیزی که الان هستم دقیقاً 25 کیلو بیشتر بودم و من 25 کیلو کامل فیکس کم کردم در آخر تابستون.
حالا 2 تا نکته مهم رو باز این وسط بهتون بگم که الان به ذهنم رسید. یه نکتهش اینه که کاملتر حالا جلو توضیح میدم. سعی کنید که درگیر کمالگرایی نشید. من تو ویدیوی کمالگرایی داخل کانال یه قسمت‌های به این جریانه اضافه کردم، یعنی تو تلش نیفتین. و من بعد از رژیمم یه مدت کوتاهی البته درگیر شدم. زندگی رو به خودم دیگه حروم کرده بودم، یعنی به وزن ایدئالم رسیده بودم ولی فکر میکردم پایبندی برای ادامه راه اینه که دیگه زندگی رو به خودم حروم کنم. شده بودم همون چیزی که الان بهتون گفتم. دیگه 50 گرم خودم رو هر روز وزن میکردم. یه تیکه سیب میخوردم میگفتم چاق شدم. یه دونه شیرینی کوچولو میخوردم میگفتم چاق شدم. افتاده بودم تو تله کمالگرایی بعد از رسیدن به اون وزن ایدئاله ها، که خب البته بعد دیگه تونستم از شرش رها بشم. نکته دومی که میخوام بهتون بگم اینه که یه ذره قبلترم گفتم، سعی کنید در کوتاه‌ترین بازه زمانی که میتونید رژیم بگیرید. اصلا تصور این که اگر شما تو فاصله زمانی یا بازه زمانی کوتاهی رژیم بگیرید حتما برگشت وزن دارید اشتباهه. چرا میگم اشتباهه؟ چون هم در مورد تجربه شخصی خودم و هم آدمای زیادی که دور و برم بودن و درگیر قضیه رژیم بودن کل عمرشون، به این نتیجه رسیدم که هر چقدر زمان طولانی تر بشه قضیه فرسایشی میشه برای آدم. خسته میشه، دیگه از آستانه تحملش خارج میشه. دیگه شما تا یه حدی میتونید هر روز اون ورزش سنگینه رو به خودتون تحمیل کنید. تا یه حدی میتونید غذا نخوردن رو تحمل کنید، جلو خودتون رو بگیرید، مهمونی نرید، مهمونی میرید غذا نخورید. از یه جایی به بعد دیگه توان تحملتون تموم میشه. پس برای خودتون تو همون بازه کم سنگ تموم بذارید. و خیلی از اونایی که تو بازه کمی که رژیم میگیرن بعد اضافه وزن دارن 2 تا دلیل داره. اولی که فقط با نخوردن وزن کم کردن و اصلا ورزشی داخلش نبوده. دومی که اراده رو نداشتن برای پایداری و ادامه راه. و اگر شما این 2 تا مشکل رو نداشته باشید قطعاً میتونید در سریع ترین زمان ممکن به نتیجه ایدئالتون برسید و پایبندی بهتون کمک میکنه تا روی همون باقی بمونید. همونجور که من الان 20 سال گذشته و رو همون وزنی که خواستم ثابت موندم. حالا با چند کیلو 2-3 کیلو افزایش و کاهش وزن که حتی هیچ وقت نذاشتم به 5 کیلو برسه. چون با خودم میگم مثلا یکی مثل من استعداد ژنتیکی چاقی داره. اگه به خودم اجازه بدم به 5 کیلو افزایش وزن برسم دیگه کم کردنش سخت میشه. دیگه احساس میکنم که ترمزم بریده میشه. پس همیشه خودم رو توی اون محدوده نگه میدارم. حالا چجوری خودم رو توی اون محدوده نگه میدارم که درگیر کمالگرایی هم نشم؟ یعنی زندگی رو به خودم حروم نکنم، دیگه حسرت خوردن همه چیز به دلم بمونه. اینجوریه که اگه یه زمانی یه جایی برم که مثلا دلم میخواد یه چیز خیلی خوشمزه‌ای بخورم که تو شرایطش قرار بگیرم، دوست داشته باشم یه کمی بیشتر غذا بخورم، اون روز یا فردای اون روز حتما خودم رو به یه ورزشی که دوست دارم میرسونم. یا میرم پیاده روی، یه پیاده روی سریع تو کلی کالری کم کنم، یا میرم شنا، یا بالاخره میرم درگیر یک فعالیت پرتحرک میشم. و همینطور سعی میکنم یه وقتای حالا تا چند روز بعدش دیگه کربوهیدرات رو تو برنامه‌ام نذارم تا جبران اون ضرری که به خودم زدم رو بکنم. یعنی اینجوری نیستش که اگر شما دلتون خواست و یه زمانی نشستین حالا بعد از رسیدن به اون وزن ایدئاله، میگم بعدش، نه در طول اون مدت. چون اگه در طول اون مدت به عهدی که به خودتون کردین وفا نکنین ارادتون رو خیلی به شدت از دست میدین. من در ویدیوی فلسفه واقعی دوپامین توی کانال راجع به این قضیه صحبت کردم که خوردن یک فرایند لذت بخشه که باعث ترشح دوپامین در بدنتون میشه. دوپامینه باعث میشه انگیزتون برای انجام کارها، انگیزتون برای ادامه راه کم بشه. یعنی توی اون ویدیو به صورت کامل توضیح دادم که دوپامین باعث افزایش انگیزه نمیشه، بلکه باعث کاهش انگیزه میشه. ویدیو خیلی جالبیه، به نظرم
دیدنش خالی از لطف نیست، حداقل در ارتباط با این موضوع رژیم. پس اینجوریه که اگر یه زمانی احساس کردین از اون چیزی که باید انجام میدادین یه خورده تخطی کردین، سریع جبرانش کنید. یه چیز دیگه هم در رژیم گرفتن خیلی کمک کرد به من که به شما هم میگم و اون خوردن 1 یا 2 تا فنجون کوچیک قهوه تلخ بود. قهوه به شدت به کاهش اشتها کمک میکنه و به منم کمک کرد. البته در حجم کم دارم میگم، چون زیادیش باز از اون ور بوم آدم میفته. برای من که اینطوری بود، اگه من زیادتر از یه حدی میخوردم، مثلا چون گرسنه بودم احساس سرگیجه میکردم. پس خوردن 1 2 تا فنجون کوچیک قهوه تلخ به شدت میتونه روی کاهش اشتهاتون اثرگذار باشه. یا اگر نمیتونید خیلی تلخ بخورید، مثلا با یه دونه خرمای کوچیک بخورید، یه قند طبیعی. حالا این بود جریان اینکه چجوری من رژیم گرفتم که لاغر شدم. توی بازه خیلی کوتاه زمانی 3 ماهه 25 کیلو کم کردم و در ادامهش هم براتون گفتم که چجوری تونستم پایبند بمونم به این رژیمه. یعنی چطور رژیم باعث لاغری من شد و چطور تونستم بهش پایبند بمونم و حفظش کنم برای چیزی حدود 20 سال. حالا یه نکته این وسط وجود داره. ممکنه بعضیاتون بگید که خب اصلا تو 18 سالت بوده، تو خیلی جوان بودی، سرشار از انرژی جوانی بودی. یه 18 ساله رو که نمیشه با یه 30 ساله یا با یه 40 ساله یا حتی با یه 50 ساله مقایسه کرد. اون توان بدنی آدم که در 18 سالگی مثل یک مثلا 40 ساله یا 50 ساله نیستش که. اما من میخوام بهتون بگم که باز تأکید کنم در واقع روی وجود اراده. درسته، من قبول دارم که هیچ وقت بدن مثلا یه خانم 18 ساله یا یه آقای 18 ساله فرقی نمیکنه. با یه خانم و آقای 30-40 ساله یکسان نیستش. اما اگر شما آدم با اراده‌ای در زندگیتون باشین، این اراده جزو خصوصیت ذاتی شماست. یعنی شما از هر سنی که بالاترم برید، بازم با همون اراده‌ای میرید بالا و بزرگ میشید که در زمان بچگیتون و کودکیتون و نوجوانیتون بودین. و هیچ تغییری در اراده با بالا رفتن سن ایجاد نمیشه. شاید توان بدنی بیاد پایین تر. من اولش هم گفتم آستانه تحمل کردن سختی برای آدم ها فرق داره. ممکنه شما حتی الان 18 سالتون هم باشه که دارین این ویدیو رو میبینید، ولی آستانه تحمل کردن سختیتون مثل اون زمان 18 سالگی من نباشه. پس اصل قضیه رو مهمی که بدونیم و بعد ببینیم که چقدر شما میتونیم انجام بدیم. حالا من در ادامهش میخوام اینو بهتون بگم که بله، من واقعا قبول دارم که یک آدم 30 ساله 40 ساله با 18 ساله فرق داره و میخوام اینو بهتون ثابت کنم که همون جوری که گفتم اراده تو آدم ها با بالا رفتن سن تغییر نمیکنه. من 20 سال پیش رژیم گرفتم، تو 3 ماه 25 کیلو کم کردم وقتی که 18 سالم بود و با 1-2 کیلو افزایش و کاهش روی این وزن ثابت موندم تا تقریبا حدود 6 سال پیش. یعنی زمانی که دیگه من یه خانم مثلا 35 ساله شدم، 34 ساله. چه اتفاقی افتاد؟ من مادر شدم. یعنی من دوران بارداری رو سپری کردم و هم به خاطر اون ژنتیک چاقی که داشتم و هم تغییرات هورمونی و هم شرایطی که باید یه خانم باردار خیلی مراعات کنه و خیلی چیزها بخوره به خاطر رشد بچه، من دوباره چاق شدم. این بار اضافه وزن من به جای 25 کیلو 27 کیلو برگشت و من 35 سالم بود. اما وجود همون اراده به من کمک کرد تا من دوباره راهی رو که در سن 18 سالگی رفته بودم با یک کمکی تغییراتی که گفتم قبول دارم تر سختی تحمل کردن، تونستم انجامش بدم. یعنی من بعد از بارداریم وقتی که دخترم تقریبا 6-7 ماهه بود، با اینکه شرایط بدنیم خیلی متفاوت بود در سن 35 سالگی با یه دختر 18 ساله،
هم سنم متفاوت بود، هم سختی‌های بارداری رو گذرونده بودم و رنجورتر بودم خیلی نسبت به زمان جوونیم، ولی همون اراده به من کمک کرد تا من دوباره تلاش کنم و من همون کارها رو تکرار کردم، حالا با یک کمی تغییرات. و میبینید که دوباره الان که 6 سال گذشته با همون ورژنی که 18 سالگیم بودم، الان هم در آستانه 40 سالگی با همون ورژن هستم. یعنی من 2 بار در زندگی موفق شدم، یک بار در 18 سالگی، یک بار در 35 سالگی، با 2 تا وضعیت جسمی کاملا متفاوت، شرایط سنی متفاوت. و پس میخوام اینو بهتون بگم، اراده برای انجام کار یعنی شروع، ادامه دادن و خسته نشدن و پایبندی مهمترین چیز در زندگیه. شاید کلیت صحبت تو این ویدیو راجع به رژیم بود، اما علاوه بر رژیم من خواستم واقعاً معنای واقعی اراده رو به ساده ترین وضعیت ممکن و با ساده ترین مثال ممکن براتون بگم. شما اگر هر کاری در زندگی بخواید انجام بدید و اراده داشته باشید، چشمتون رو روی شرایط اطرافتون، چشمتون رو روی سن و سالتون، چشمتون رو روی نتوانستنهاتون میبندین و اون کاری رو که بخواید انجام بدید رو انجام میدید. امیدوارم که این ویدیو هم برای گرفتن رژیم اگر به اون نیاز دارین بهتون کمک کنه و هم برای قاطع بودن و استوار بودن در ارادتون برای انجام هر کاری که مدت هاست مشتاق انجامش هستید.